بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و الصلاة و السلام علی سید المرسلین سیدنا و نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین. با عرض سلام و ادب خدمت همه شما بینندگان عزیز و محترم در برنامه امت میانه رو، امتی که به عنوان امت وسط و امت نمونه و اسوه برای همه امتها معرفی شده است. بحثی داشتیم در ارتباط با ایمانیات و اعتقاد به الله یا خالق هستی در این امتی که نمونه ای از ایمان راسخ رو حامل هست و نمونه ای از باورهایی رو پرچمدارش هست که اون باورها بر اساس یقین و دلایل و براهین محکم و واضح و روشن قائم است. گفتیم که در بحث باورها، اساس باورها بحث ایمان بالله است و ایمان بالله اولین بحث وجود رب ذوالجلال هست که ما به وجودش باور داشته باشیم. یه امر بدیهی هست وجود الله متعال، ولی با وجود این گفتیم که الله متعال از جنبه های مختلف و با دلایل متعدد این حقیقت رو برامون تبیین و توضیح میده. گفتیم که یکی از جنبه هایی که بحث وجود پروردگار هستی مورد تأکید قرار میگیره و دلایل متعدد در قرآن کریم در ارتباط با اون میاد بحث خلقت بود. خلقت آسمان ها و زمین، خلقت کهکشان ها، خلقت جهان اطراف ما. هر موجودی خلقش قابل تأمل و تفکر است. هیچ موجودی در این جهان وجود نداره مگر اینکه خلقتش، نظام وجودش دلیل و برهان روشن هست بر خالقی که این رو آفریده. شما حتی اگر یک قطعه سنگ ساده رو هم بخواید بهش تأمل کنید، باز هم بحث خالق و خلقت رو مطرح میکنید. ظاهر اون یک قطعه سنگ کنده شده یا جدا شده از یک کوه هست، ولی وقتی که داخل این قطعه سنگ میاید دقیق میشید، ترکیب این سنگ رو در نظر میگیرید و مکونات این و تأثیرش در این کره خاکی رو، دنیایی از دلیل و برهان هست در وجودش. ظاهرش هیچ چیزی خاصی رو برای تأمل نداره، ولی وقتی که دقیق بشید، علمی نگاه کنید، حتی اون قطعه سنگی که هیچ نوع ویژگی خاصی رو نداره، پر از دلیل و حجت و برهان هست بر اینکه خالقی هست که این اتم ها و مولکول های این قطعه سنگ رو آفریده و هم ترکیب کرده و این شده یک سنگ که نقش خودش رو در این زمین داره ایفا میکنه. بعد از این گر بیایم بقیه خلائق و موجودات زنده و کهکشان ها و سیاره ها، این دنیای دیگه هست که اصلا نمیشه ما هر چی بگیم کل زندگیمون رو هم درش صرف کنیم تمام نمیشه، چون عظمت خلق زیاد است. ما فقط نیاز به تأمل داریم و هر بخش تأمل کنیم برامون بحث خلقت یکی از دلایل روشن واضحی هست که وجود آفریدگار هستی رو در بر داره، بیان میکنه. دومین دلیلی که باز هم قرآن برامون مطرح میکنه به طور مکرر این موضوع مورد بحث و بررسی قرار میگیره، بحث حرکت هست. خلقتی که متحرک هست، خلقتی که
جهتی براش تعیین شده است. این متحرک نیاز به محرک داره. ما اگر فرض کنید یک وسیله نقلیه رو بگوین خب یک کارخونه ساخت، خب یه بخشش سازنده است، طبیعی هست که وسیله نقلیه رو نمیتونه خودش بگیم که مثلا خودش قطعات با هم جمع شد، صندلی در جاش خودش قرار گرفت، چرخش و نمیدونم موتورش و تمام اینها با هم هماهنگ شد و شد وسیله نقلیه. خب این عقل کسی رو نمیپذیره. این بخش خلقت جدا هست. بخش دوم که در پی این بحث قرار میگیره بحث حرکت هست. الان این وسیله نقلیه برکت در میاد، آیا میتونه این بدون محرک یا بدون یک راننده‌ای باشه؟ شاید بگید خب در عصر جدید ما وسایل نقلیه داریم که باز هم مثلا کنترل از راه دور میشن، یا بگیم که نرم افزاری به طور خودکار هوشمند دارن پیش میرن. ولی باز هم اگر دقیق بشیم میدونیم که باز هم یک عقلی هست یا یک مدبری هست یا یک محرکی هست که اگرچه به طور وجود نداره ولی به طور غیر مستقیم این رو حرکت داده، براش حرکت ایجاد کرده. اگر اون نرم افزار رو انسان درش ایجاد نمیکرد خود این وسیله نقلیه حرکت نمیکرد. اگر این برنامه رو و این سخت افزار رو درش به طور منظم کسی کنترل نکنه خب جهت معینی رو نمیره. یه فرد نشسته به هر حال، فرض کنیم مثلا هواپیمایی که بدون سرنشین هستن از راه دور کنترل میشن، خب بازم یک کسی از کنترل داره میکنه. و فرض کنید اگر کلا دنیا هوشمندم بشه، که الان ما بحث هوشمندسازی رو زیاد یکی از چالش هایی هست که در دنیای تکنولوژی مطرح هست که شاید میگن که خود هوشمندسازی یا دنیای هوشمند انقراض بشر رو در پی داشته باشه. ولی فرض کنید اگر همچین اتفاقی هم بیفته، باز هم اون کسی که هوشمند میکنه ماده رو باز هم هوش بشری هست، انسانی هست که این نرم افزار رو و سخت افزار رو درست میکنه و در نهایت میشه هوشمند. خودش که هوشمند نمیشه. الله خالق هستی که این جهان رو آفرید، این جهان رو شما از هر ذره‌ای که دقت کنید تا بزرگترین کهکشان‌هایی در جهان وجود دارند در حال حرکتند، نقش ایفا میکنن، جهت میرن، مسیر دارن و اجل تعیین شده هم دارن با یک حساب و کتاب معین. شب و روز داره درست میشه بر همین حرکت. نقش هر ماده‌ای با این حرکت داره شکل میگیره. میدونیم که هسته هر ماده‌ای تشکیل شده از مولکول هست، مولکول تشکیل شده از اتم هست، اتم هم هسته دارن و این هسته در اطرافش الکترونی هست که حرکت میکنه. این دنیای ماده است. این ماده خودش یک از عناصر متحرک تشکیل شده است. بیایم جلوتر، بیایم توی زندگی خلقت خودمون، در درون جسم خودمون حرکت خون رو در نظر بگیریم، به همین صورت حرکت اکسیژن رو در نظر بگیریم و در این دنیایی که کلا در این محیط زیستی که یک نوچرخه‌ای از حیات وجود داره، همه اینها حرکت یک بخش لاینفک این زندگی هست. اگر بیایم به کهکشان‌ها و مسیر این ستارگان رو اینها رو روش تدبر کنید که خب بحث مستقل دیگری هست. قرآن کریم این بخش رو هم میاد مطرح میکنه با کثرت، همونطوری که بخش خلقت رو مطرح میکنه به دنبال این بحث حرکت رو هم میاره. نمونه‌های زیادی از آیات هست. مثلا آیه 3 سوره یونس میگه ان ربکم الله الذی خلق السماوات والارض فی 6 ایام. رب شما، مالک شما، مدبر امر شما، پروردگاری هست، اللهی هست که آفریده است آسمان ها و زمین رو در 6 روز. ثم استوى علی العرش، بعد حاکمیت رو در اختیارش گرفته بر عرش نشسته هست.
یدبر الامر، امر رو تدبیر میکنه، اداره امور رو در اختیار داره. ما من شفیع الا من بعد اذنه ذلكم الله ربكم فاعبدوه افلا تذکرون. هیچ دخالت کننده در حکم او نیست مگر با امر او، با اراده او، با خواسته او. کسی بخواد شهادت بده در چارچوب او گذاشته شهادت میتونه بده. او هست پروردگارتون، عبادت اون رو بکنید، پرستش اون رو بکنید. آیا بیاد نمیارید؟ آیا این موضوع شما رو متذکر نمیکنه؟ مدبر امر او هست. این جهان داره حرکت میکنه به سوی معینی. کی داره این رو کنترل میکنه؟ لحظه به لحظه، ثانیه به ثانیه. حرکت زمین دور خورشید، ماه دور خورشید و کلا این منظومه شمسی، بقیه منظومه ها اگر یک ساعت، یک نصف دقیقه بیشتر کمتر به تعویق بیفته پس و پیش بشه، کل سیستم به هم میریزه با فاصله معینی. فاصله‌ای که وجود داره خود این فاصله هست که امکانات حیات رو برامون پدید میاره. قل در آیه بازم 31 سوره یونس میگه قل من یرزقکم من السماء والارض. کی از آسمان ها و زمین بهتون روزی میده؟ این چرخه ای هست، باد میاد حرکت میده، ابرها رو از جای به جای دیگه منتقل میکنه، بخار آب رو، بعد این بخار آب با هم نوعی از آمیزش رو پدید میارن. در یک نقطه معین این بخار تبدیل به آب میشه و باران میشه یا برف میشه یا تگرگ میشه و میریزه. این حرکت هست، نظامی هست، نظام متحرکی هست. تشکیل بادها، سیستم های مختلف هوایی که ایجاد میشه در نقل انتقال و شکلگیری ابر و بعد باران، یک نظامی متحرک هست که کل این هستی رو در واقع جهت میده. بعد از این میباره، بعد از این بارش غذای موجودات مختلف زنده‌ای میشه که چرخه زیست ما و زندگی حیات ما از اون تأمین میشه. چی میخواد؟ مواد غذایی پروتئینی باشه، چی میخواد؟ مواد غذایی میوه و سبزیجات باشه، هر چیزی که میخواد باشه، همه اینها از این چرخه حرکت محیط زیست برامون ایجاد میشه. من یرزقکم من السماء والارض. کی هست این چرخه رو، این سیستم رو داره پیش میبره؟ من هستم، شما هستی. کی میتونه مدعی بشه که این چندین سال خوشسالی رو میتونه برطرف کنه؟ الله متعال نظامی رو گذاشته. ما در تخریب این نظام نقش میتونیم داشته باشیم ولی ایجادش رو ما نکردیم. الان محیط زیست رو ما داریم خراب میکنیم و الان دنیا داره میبینه که انسان بشر چقدر در تخریب محیط زیست در خصوصا در این سنین اخیر نقش داشته. این میتونه نقش انسان در محیط زیست و در این چرخه حیات منفی باشه، اما اینکه ما بسازیم، ما نه سازنده این نظام بودیم و میتونیم مدعی بشیم و نه هم میتونیم نقش داشته باشیم در تداومش و استمرارش. اون لحظه ای که الله متعال متوقف کنه دیگه ما توان ادامه دادنش رو نداریم. حرکت حیات برای هر موجود زنده‌ای تاریخ و دقیقه و ثانیه معین رو داره. اون لحظه ای که قلب از حرکت باز میفته، دنیای پزشک گم بشه که این قلب رو به عقب برگردونن، کارش تمام است. اون لحظه ای که حیات یکی از ستارگانی که تو آسمون هست تمام میشه، اون لحظه هیچ کدوم از ما اونجا نیستیم. شاید خیلی از ستارگان در آسمون نورشون داره ما میرسه و خودشون تمام شده، عمرشون تمام شده یا منتهی شدن، ولی هنوز ما اطلاع ازش نداریم. در هر لحظه از این ستاره ها میلیون ها وجود میان، میلیون ها هم از بین میرن و ما هم
بعداً مطلع میشیم که این اتفاق افتاده. کی این حرکت رو اداره میکنه؟ الله الذی رفع السماوات بغیر عمد ترونها ثم استوى على العرش سخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون. الله هست، اون کسی که این آسمان ها رو برافراشت بدون هیچ گونه عمودی که شما ببینیدش. نظامی هست در خلقت که ما خیلی از اینها رو ما با چشم عادی نمیتونیم اونها رو ببینیم. نیروی جاذبه رو نمیتونیم ما ببینیم، ولی وجود داره. این نیروی جاذبه ای که در روی زمین وجود داره. به همین صورت چتری که الله متعال به صورت جو زمین گذاشته تا اینکه مانع بشه از اینکه پرتوهای نور که برامون مضر هست وارد زمین بشه، یا اینکه شهاب سنگ هایی که از خارج جو زمین میان به زمین برخورد کنن. الله متعال اینا رو برافراشت و او هست که اداره امور رو میکنه. سخر الشمس و القمر، هر کدوم از اینها رو به جهتی جهت داده، شمس رو، خورشید رو، ماه رو، و به صورتی دارن مسیر طی میکنن، با این نظامی حرکت میکنن، در یک مدار معینی دارن دور میخورن. کی اینها رو اداره میکنه؟ کی اینها رو جهت میده؟ کی اینها رو کنترل میکنه؟ کل یجری لاجل مسمى، همشون در یک بازه زمانی معین دارن پیش میرن. حالا یه اجل نهایی هست که همه ما در واقع قیامتی هست، اجل مسمى هست. یه اجلی هست که برای هر کدوم از ما تعیین شده است. هر موجود زنده‌ای، حتی یک سلول بدنمون هم براش تا این تاریخ تعیین شده ای هست. کل یجری لاجل مسمى یدبر الامر. الله متعال است که تدبیر این امر رو میکنه و دلایل رو براتون روشن میکنه. این دومین دلیل و حجتی هست که قرآن کریم با کثرت مکرر در آیات مختلف میاره و میگه یولج اللیل فی النهار و یولج النهار فی اللیل و سخر الشمس و القمر. شب رو در روز وارد بکنه، روز رو در شب. همه اینا حرکتی هست، نظامی هست از حرکت که زیر کنترل پروردگار هستی هست و وجود خالد هستی رو به اثبات میرسونه. تا برنامه دیگه الله یار و نگهدارتون باد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.